با یک ویدیو دیگه از کانال دلتا مدیا در خدمت شما عزیزان هستیم. افشای ابعاد جدیدی از مرگ مشکوک زنده یاد علی انصاریان. اگر علاقه من به دیدن این ویدیوی جنجالی و جزئیات بیشترش هستید، لطفاً از همینجا روی کلمه سابسکرایب کلیک کنید و زنگوله هم فشار بدید تا زودتر از بقیه از ویدیوهای جدید ما مطلع بشید. با عصبانیت شدید دکتر هاشمیان، پزشک معالج زنده یاد علی انصاریان. دکتر هاشمیان با عصبانیت شدید گفت: همه به من میگن انصاریانو تو کشتی. آخه این چه طرز حرف زدنه؟ کدوم پزشکی حاضر بیمارشو بکشه که من دومیش باشم؟ من از وزارت بهداشت گله دارم که هر وقت ما رفتیم رسانه به ما گفتن اینو بگو اونو نگو. مردم باید بدونن که پشت صحنه آی سی یو چی میگذره و وضعیت چی هستش. من انصاریانو چرا باید بکشم؟ ما این همه تلاش کردیم برای نجات انصاریان، ولی خب متاسفانه اون 10-11 روز دیر اومده بود. متاسفانه دیگه دیر شده بود و من به عنوان مشاور علی انصاریان اومدم برای درمانش، نه به عنوان پزشک معالجش. در 10 روز گذشته علی انصاریان توسط یک تیم دیگری در منزل داشت مداوا میشد که درمانش کاملا اشتباه بوده. و اما تکذیب ابتلای فیلم بردار ویژه برنامه دربی به کرونا. رضا خدادادی تهیه کننده ویژه برنامه دربی استقلال و پرسپولیس گفت هیچ کدام از عوامل این برنامه درگیر بیماری کرونا نشدند. کما رفتن تصویر بردار برنامه رو تکذیب می کنم و این موضوع صحت ندارد. نمی توان به طور دقیق اعلام کنیم که در این برنامه به کرونا مبتلا شدند. گفتنی از مرحوم علی انصاریان به اتفاق مرحوم مهرداد میناوند در ویژه برنامه دربی استقلال و پرسپولیس حضور داشتند و متاسفانه بعد از این برنامه بود که علی انصاریان هم که در کنار مهرداد میناوند بود به بیماری منحوس ویروس کرونا مبتلا شد و در نهایت به اختلاف 1 هفته از هم درگذشتند. یکی از اقوام نزدیک زنده یاد علی انصاریان در خصوص بیماری او اینچنین میگوید: از شبی که حال علی خیلی وخیم شد، شبانه روز توی بیمارستان بودیم. بعد از گذشت 2 روز حالش خوب شد. اکسیژن خونش بالا اومده بود و میتونستن بهش غذا بدن بخوره. همون روزم احمد عابدزاده اومد بالا سرش و کلی گفتن و خندیدن. خیالمون راحت شد از وضعیتی که نگران کننده بود. اما نمیدونیم چی شد که بعد از 2-3 روز حال علی دوباره وخیم شد. شب بعدی بود. پزشک علی گفت اگه امشب زنده بمونه برمیگرده، وگرنه کاری از دست ما بر نمیاد. قوقایی بود توی بیمارستان. گریه های جواد کاظمیان، عادل کلاه کج، حاج حسین و علی نازجو سکوت بیمارستان رو شکسته بود. همه دست به دعا شده بودیم، درست مثل جمعیت زیادی که بیرون بیمارستان دست به دعا شده بودند. الحمدلله اون شبم به خیر گذشت. نمیدونستیم چه خبره. از صبح همون روز متوجه مسائلی شدیم که باعث شد بیشتر پیگیر باشیم. جواد رو با 2-3 نفر دیگه راهی کردیم که با پزشکش صحبت کنن. جواد وقتی میبینه که پزشکش داره با موبایلش بازی میکنه از اتاق میاد بیرون و شروع به سر و صدا کردن میکنه و کسی نمیتونه جلوی جواد رو بگیره. جواد به پزشک علی میگه مهرداد و کشتی و حالا نوبت علی شده. جواد آروم کردیم. اونجا متوجه شدیم که دارن با ما بازی میکنن. صبح که شد یکی از بچه ها رفت دنبال مادر علی. بهش گفتیم با مسئولان بیمارستان حرف بزن و بگو هر کاری میخواید انجام بدید باید رضایت من یا برادرش باشه، نه کس دیگه. اونا هم قبول کردن. این اتفاق باعث شد که با پزشکای مسیح دانشوری تماس بگیریم. اونا میگفتن باید پزشک علی اجازه ورود ما رو بده. پزشک علی هم زیر بار نمیرفت، برخلاف قولی که به مادرش داده بودن. وقتی از این آدما ناامید شدیم، تلاش کردیم که بدون اطلاع اونا این کار رو بکنیم. وقتی به گوششون رسوندن، به تکاپو افتادن تا اوضاع رو به شکلی که میخوان در بیارن. اول مادر علی رو به طبقه 7 بردن، بعد یه سری از دوستان رو از بیمارستان بیرون کردن. پرسنل بیمارستان رو توی جایی که ما بودیم زیاد کردن. یه ساعتی گذشت برادر علی رو بردن پشت در اتاق خالی، نزدیک به 4 ساعت نشوندن.
پایینم من و جواد و عادل رو کنترل میکردن. تلاش های بچه ها جواب داد و یه پزشک متخصص راضی شده بود بیاد. همین که بهشون اعلام کردیم گفتن صبر کنید با پزشکش هماهنگ کنیم. بعد جواد که دید خبری ندادن شروع کرد به سر و صدا. جو بیمارستان کاملا به هم خورده بود. کنترلش از دستشون خارج شده بود. اولین درگیری با فرد مورد نظر صبح گذشته بود به وساطت من، اما دیگه نمیشد رفقای علی رو کنترل کرد. به سمتش حمله ور شدن و جلوی در آسانسور درگیری شروع شد. تو دنبال اینی که علی رو بکشی؟ در حالی که ما تلاش میکردیم یک پزشک بهتری رو بالای سر علی ببریم، اونا اون بالا تلاش میکردن که قضیه رو زود جمع کنند. برای همینم از صبح خبرهای زد و نقیض به ما میدادن. تمام تلاششون این بود پزشک دیگه ای علی رو نبینه. سناریو رو خوب چیده بودن. برای کنترل اوضاع از تمام ظرفیتشون استفاده میکردن. ما هم به خیال خودمون فکر میکردیم که داریم کاری میکنیم که جون رفیقمون رو نجات بدیم. اما غافل از این که بدون اجازه مادرش و برادرش اکسیژن علی رو کشیده بودن. اونا حتی به خانواده‌اش هم خبر ندادن که میخوان چنین کاری کنن. جای تعجب بود. در حالی که هیچ خبرنگاری اونجا نبود، چطوری همه رسانه‌ها اعلام کردن علی درگذشت؟ ما توی بیمارستان نمیدونستیم، اما خبرش همه جا پخش شده بود. آقای سنخته برنامه ریزی خوبی کرده بود. بلافاصله دوربین‌ها رو خبر کرده بود. انجام وظیفه به این مهمی کار هر کسی نیست. اصلا اگر آدم باشی که چه این کاری نمی کنی. از اون لحظه به بعدم چند جور حرف زد. یه بار گفت ایست قلبی کرده، یه بار گفت مرگ مغزی کرده، یه بار گفت اکسیژن خونش صفر شده و دروغ پشت دروغ. جالبتر اینه که در حالی که همه تو سرشون می زدن و گریه و زاری می کردن، ایشون فقط به فکر مصاحبه و گوشی های مردم بود تا بیشتر دیده بشه. این قصه به اینجا ختم نمیشه آقای سنخته. این یکی از افشاگریای یکی از نزدیکان زنده یاد علی انصاریان در بیمارستان بود که در رسانه ها منتشر کرده و ما سعی کردیم در قالب یک ویدیو برای شما عزیزان تهیه کنیم. اما شکایت پزشک معالج علی انصاریان و مهرداد میناوند از یک ورزشی نویس. ماجرای قطع کردن اکسیژن چه بود آقا که دنبال من گفتی؟ اما یک ورزشی نویس که رابطه خوبی با علی انصاریان داشت در صفحه شخصی خود ادعا کرد نحوه مرگ علی مشکوک و اعلام خبر درگذشت او با سناریوی قبلی همراه بود. خبرنگاری که امروز در فضای مجازی نوشت آنها حتی به خانواده‌اش هم خبر ندادند که چه اتفاقی افتاده و در حالی که ما هنوز امیدوار بودیم پزشکان جان رفیقمان را نجات بدهند، بدون اجازه مادر و برادر علی اکسیژن را قطع کردند و به رسانه‌ها خبر دادند که علی فوت کرده است. این فرد و این خبرنگار 2 دهه سابقه ورزشی نویسی دارد و از دوستان صمیمی علی انصاریان بود. حالا گفته می شود یکی از اعضای تیم پزشکی و همین آقای دکتر قطعاً از این شخص و تمامی کسانی که به این شایعه دامن بزنن شکایت خواهد کرد. همچنین آرش زلیپور خبرنگار ورزشی دهه 70-80 که از 10 سال گذشته به این طرف وارد کار اجرا شده و رفاقت دیرینه‌ای با علی انصاریان و مهرداد میناوند داشته، بعد از فوت علی انصاریان در لایو کوتاهی که از خود منتشر کرده بود گریان میپرسید چرا انصاریان و میناوند در بیمارستان مسیح دانشوری بستری نشدند؟ چرا به پزشک متخصص عفونی مراجعه نکردند؟ آرش زلیپور که از ناراحتی اشک می‌ریخت، اشاره‌ای هم به دیدار ناگهانی عادل فردوسی‌پور و پرویز پرستویی در جشنواره کرد و گفت لطفاً این شکلی یکدیگر رو آغوش نگیرید. هر اتفاق تلخی برای شما رخ بدهد مردم رو عزادار می‌کند. واقعیت این است که خیلی ها از این اتفاق شوکه شدند و شاید لابلای غم و اندوه خود حرفایی بزنند که احساسی باشد، اما برخی اظهار نظرهای پزشکان هم به شایعات دامن میزند و باعث بروز سوء تفاهم‌های تازه می‌شود. امروز یکی از پزشکان معالج میناوند و انصاریان ادعا کرد مهرداد حتی آن دارویی که بهش گفته بودم رو بخوره هم مصرف نکرده. این پزشک مدعی شد همسر میناوند هم به کرونا مبتلا شده.
دکتر هاشمیان در خصوص روند درمان و پشت پرده درمان مهرداد میناوند و علی انصاریان این چنین گفت: علی انصاریان از من خواستند که به عنوان مشاور درمانیشون برم بیمارستان فرهیختگان. وقتی که من سیتیشون رو دیدم بار اول بسیار تعجب کردم. بعدش علی انصاریان از من خواستند که به مدت 2 روز در بیمارستان فرهیختگان پزشک ایشون بشم. وقتی سیتی دوم رو از ریه علی انصاریان گرفتیم، در سیتی دوم واقعا همه چیز بدتر شده بود، وحشتناک شده بود. دکتر هاشمیان در ادامه گفتند: وقتی من سیتی دوم علی انصاریان را در تلویزیون نشون دادم، بسیاری از همکاران ما از خارج از کشور و داخل کشور واقعا وحشت کرده بودند و با من تماس می گرفتند و می گفتند دکتر حالا چی کار کردی؟ این کار کردی؟ اون کار کردی؟ الان این توب است. و این سیتی دوم علی انصاریان برای بسیاری از همکاران من، چه در داخل کشور و چه در خارج از کشور، یک دلهره شدیدی رو براشون به وجود آورده بود. و همین جهت ما سعی کردیم یک تیم پزشکی وسیع رو انتخاب کنیم برای روند درمان علی انصاریان که معالجش کنیم. سیتی دوم علی انصاریان برای همکاران من بسیار جای تعجب و شوک داشت، به خاطر اینکه این سیتی یک انسان ورزشکار و سالم بود که انقدر ریش متاسفانه درگیر شده بود و همه شوکه شده بودند که چطور ممکنه یک انسان ورزشکار که قلبش خیلی سالم و بزرگ بوده انقدر بتونه ریش داغون بشه. البته این سیتی اسکن ممکن بود برای افراد معمولی یه وضعیت معمول باشه، به خاطر اینکه ما در افراد معمولی از این سیتی ها زیاد دیده بودیم، به خاطر اینکه یا سابقه بیماری ریوی داشتن یا مشکل فیزیکی داشتن یا به هر جهت بدنشون به قدرت علی انصاریان نبود. ولی علی انصاریان ورزشکاری بود که بدون هیچ وقفه 120 دقیقه به راحتی روی زمین میدوید و بعد از اتمام بازی هم توانایی این رو داشت که دوباره بدوه. و همین دلیل همه همکاران من تعجب میکردن که چرا باید ریه یک فرد ورزشکار به این صورت داغون شده باشه و نباید این سیتی یک آدم ورزشکار باشه. دکتر هاشمیان در ادامه گفتند: از همینجا من با صراحت بگم که ما امکاناتی رو که برای علی انصاریان فراهم کردیم سابقه نداشته که در کشور برای فرد دیگری فراهم کنیم و این رو به جد میگم. ما تمام سعی و تلاشمون رو برای علی انصاریان کردیم و حتی بهترین تجهیزات رو و بهترین دکترها رو از بیمارستان مسیح دانشوری که مرکز تخصصی درمان این ویروس منحوس هست آوردیم برای معالجه علی انصاریان. در مورد مهرداد میناوند هم به همین صورت بود. مثلا یکی از همکاران فوق تخصص قلب ما که شنیده بود مهرداد آمبولی کرده یا هر بحث دیگه‌ای، اومد و هر 2 روز یه بار قلب مهرداد و اکوکاردیوگرافی میکرد. دقیقا 4 ساعت قبل از فوت مهرداد هم قلب مهرداد و اکوکاردیوگرافی کرده بود و رسیدگی به طور کامل برای این دو عزیز انجام شد. و ناگفته نماند، بهترین پزشکای فوق تخصص ما از استرالیا، کانادا، آمریکا با ما تماس میگرفتن و شر اطلاعات میکردند. اما در خصوص مهرداد میناوند دکتر هاشمیان گفت: مهرداد میناوند با من تماس گرفت و گفت دکتر PCRم مثبت شده. منم گفتم مثبت شده، اگر مثبت شده این دارویی رو که بهت میگم و مصرف کن. من اگر جای تو باشم مهرداد این دارو رو استفاده میکنم. مهرداد در ادامه گفت دکتر خانومم هم متاسفانه درگیر این ویروس شده. منم گفتم اگر خانومت بار داره بهتره که این دارو رو استفاده نکنه و براش میتونه مضر باشه. گفت نه باردار نیست. دکتر هاشمیان در ادامه گفت بعد از 24 ساعت دیدم دوباره مهرداد میناوند با من تماس گرفت که ظاهرا با یک تیم پزشکی دیگه مهرداد در ارتباط بود و اونو بهش دگزا زده بودن و یه سری سرم و آمپول و دارو اینها. و مهرداد گفت دکتر دیگه کاملا حالم خوب و مشکلی ندارم. گفتم دارو رو مصرف کردی که بهت گفته بودم؟ گفت نه مصرف نکردم، نیازی نیست، الان حالم کاملا خوبه.
دکتر هاشمیان در ادامه گفتن همین دارویی رو که من به مهرداد معرفی کردم الان تو ترکیه دارن در خونه ها رو میزنن و این دارو رو به مردم میدن تا در صورت مشاهده علائمی از این ویروس این دارو رو مصرف کنن تا زیاد به مشکل حادتری بر نخورن. ولی خب من اون روز به مهردادم گفتم مهرداد من اگر جای تو بودم حتما این دارو رو مصرف میکردم که متاسفانه مهرداد مصرف نکرد. من میخواستم مهرداد بره از ریش یه سیتی بگیره که متاسفانه نرفت. خلاصه اون روز مهرداد مقاومت کرد و گفت من حالم خوبه دکتر، نه نیازی به سیتی دارم و نه نیازی به اون دارویی که گفتی. اما بعد از چند روز دیدم دوباره مهرداد با من تماس گرفت. صدای مهرداد نبود اما شماره مهرداد بود. گفت دکتر من حالم بده، همون جایی که گفته بودی میخوام برم سیتی کنم. من گفتم دیگه عزیزم الان دیگه دیره، اونجا دیگه به دردت نمیخوره، تو باید با این وضعت بری بستری بشی. دکتر هاشمیان در ادامه گفت به مهرداد گفتم مهرداد پاشو بیا بیمارستان مسیح دانشوری تا روند درمانت رو اینجا پیش ببریم. مهرداد میناوند در پاسخ به من گفت دکتر نه من اونجا نمیام، اگر اونجا بیام بیماریم بدتر میشه. دکتر هاشمیان در ادامه گفت همین که یک بیمار فکر میکنه که اگر به بیمارستانی مراجعه کنه که خودش مرکز درمان اینجور بیماری ها هستش و اگر بیاد بیماریش بدتر میشه خودش جای سوال داره. در ادامه دکتر هاشمیان گفت مهرداد به من گفت دکتر فلان بیمارستان چطور هستش؟ گفتم مشکلی نداره، با همکارام تماس میگیرم، برو اونجا بقیه کارات و روند درمانت رو ادامه بده. که فردای اون روز دیدم علی پروین با من تماس گرفتن و گفتن دکتر هاشمیان عجله کن برو بیمارستان لاله. و وقتی من رفتم اونجا اون شرایط حاد و سیتی رو دیدم واقعا وحشت کردم. دکتر هاشمیان در ادامه گفت اون روز با همکارام تلاش کردیم و مهرداد زنده موند و همینطور روند درمان چند روزی پیش رفت و متاسفانه بعد از چند روز مهرداد میناوند فوت کرد. و بعد از مهرداد هم متاسفانه با شرایط خیلی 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 بدتر علی انصاریان مواجه شدیم. که بعد از اون هم من سعی کردم با تمام تیم پزشکی تمام تلاشم رو بکنم. از همون موقع با رئیس بورد ICU صحبت کردم که علی انصاریان بیهوش نباشن و هوشیار باشن. این هم برای خود علی خوب بود، هم برای روحیش و جنبه مثبتی داشت. روند درمان داشت پیش می‌رفت که متاسفانه این سیتی اسکن‌ها و عدم پاسخگویی به روند درمان متاسفانه در وضعیت متوسط و پیشرفته پاسخ نداد و متاسفانه علی انصاریان امروز دیگه در میان ما نیست. روحش شاد. دوستان عزیز، این بود صحبت‌های دکتر هاشمیان در مورد پشت پرده درمان علی انصاریان و مهرداد میناوند. دوستان عزیز، لطفاً لینک این ویدیو رو در فیسبوک در گروه‌های ایرانیان مقیم کشورهای مختلف شیر کنید و لطفاً نظراتتون رو در قسمت کامنت ها در خصوص صحبت‌های دکتر هاشمیان و روند درمان علی انصاریان و مهرداد میناوند برامون بنویسید و لطفاً لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید. با تشکر از همراهی شما.